قومای گل سلام. امروز کست میخوایم کم درباره ڈانٹے و کارزو کی یک مجموعی اشعار است در نام ڈیوائن کامیڈی کم اظهار نظر کنم، لیکن میخوایم کم بیکگراوند پیش کنم. چرا که ما مردم تعلق از ما کست از فارسی د فارسی کلچر کست ما بسیار نزدیک است. همزو خاطر پیش از که ما بخوایم درباره کاری ڈانٹے کست کم اظهار نظر کنم. میخوایم کست کار زور کم کمپیر کنم قد شاهنامه، یعنی بسیار مختصرا کست از این لحاظ کست اردو دیوائن کامیڈی قد شاهنامه فردوسی یک رنگ است که شاهنامه فردوسی کست او زمان که فردوسی زندگی میکرد مردمایی که در فارسی زبان ایریا بود، خاص طور پر مطلب من خراسان و من ایران، اون زمان کست مردمای کانفیدنس کست مردمای فارسی زبان کست لوز کرده و کلچری عربی کست زبان عربی کست بسیار دامننت بود در زو ایریا کست. یعنی هر چقدر که مطلب اسکالر مردم بود یا هر چقدر که مردمای که میخواست گو چیز اظهار نظر کنه و گو تخلیقی کار کنه، اونا کس در عربی میکرد. چای که اونا ساینسدان بود یا اونا کس چای که گو ریلیجیس تینکر بود یا مطلب چای که اونا پولیٹیکل تینکر بود یا چای که مطلب اونا شاعر بود، هر کس مطلب هر رنگا کریتیو کار که اونجا شد او کس تمام دمنه عربی زبان میشد. دیگه چیزه کس فردوسی وقتی که مطلب شاهنامه رو لکایی کرد منیزو کس او کست کم افسانوی کردارها هم تخلیق کرد، مثل که رستم و سهراب. چای که مردم ازمو یا اونایی که فارسی زبان تعلق شده داره، چای اونایی که شاهنامه رو خوانده باشه یا نخوانده باشه، اونا ضرور نام رستم و سهراب رو کم از کم می دو نام رشنده و کم از کم بعض ضرب المثل ها را کست دزو تعلق ازو یا بعض استوریا را که دزونار در رفرنس ازو دو افسانوی کردار کست اونا شنیده. یعنی مطلب یک کٹھا کلچرل امپیکٹ انداخت و دوم کستا مو کانفیدنس مردمار کستا بوست کرد. از بعد کستا مردما ای کانفیدنس داشت که دمانی ازو کستا د زبان فارسی لکایی کنه. علاوه ازو کستا باز قد کاری سعدی یک جای کستا و فارسی کستا استیستی عربی زبان را کستا ریپلیس منه و کارھای ادبی و کارھای علمی و همیتر کارھای که دمانی کورت منی بادشاہ مطلب آفیشیل ورک کستا استیستی کستا د زبانی فارسی میشه. یعنی فارسی در دامننت زبان میشه که در هندوستان و جایی که مطلب مغول امپایر بود او کستا آفیشیل لنگویج ازو کستا چیزا جور میشه فارسی میشه. خب واپس مای طرفی ڈانٹے کستا، لیکن کار ڈانٹے کم کستا اثری چیزا کستا فرق استا از شاهنامه کده کم در زیلی از فرق استا که کاری ڈانٹے کستا تا امروز مردمایی که امروز که یک گلو کریتیو کارا میشه از کاری ڈانٹے کستا سرانداز میشه. ما میخوایم یک چندنا کلچرل رفرنسی موجوده و دور از خود خور بیدم تا که مطلب پوینت از خود خور کم الابوریت کنم، لیکن پیش از اون ما باید یک کبره بگم که مثل شاهنامه وری ڈانٹے دور که ڈانٹے زندگی میکرد، یعنی 13 سنچری و 14 سنچری آخرای 13 سنچری و مطلب نصف اولنا نصف صدی 14 سنچری او زمان کست مردما دمنی چیزا کست دمنی ایٹلی او جایی که چیزا زندگی میکرد ڈانٹے کست. ڈانٹے از یک شاعری ایٹلی تعلق شد در نام فلورنس کست. خب او زمان مردمایی که هر چقدر که اسکالرلی کار که میکرد اونا کست د زبانی لیتین میکرد، مطلب لیتین کست زبانی ریلیجیس اسکالرزم بود، اونا کست زبانی ساینسدانای میڈیول ایجیز یورپ هم کست بود. ڈانٹے کست او ٹریڈیشن میدا منه، او ٹریڈیشن میدا منه و ڈیوائن کامیڈی کست د ایتالیان لکاینه. نمسو خاطری کست مثل فردوسی هم تک فردوسی زبانی فارسی زنده کرد، چیزا کست ڈانٹے کست زبانی ایتالیان را کست زنده کرد توی دیوان کامیڈی. این مطلب در دوش کست یک مشترکه جای چیزا داره خاصیت داره، مطلب یک جایی که اردوش یک رنگه کارش. لیکن فرقی است که مطلب ما گفتم در ریپیت منم ڈانٹے کست کارش زیلی از مختلفه که او کست موجوده دور که مردمایی که کریتیو کارامونه تا هنوز از ڈانٹے اثر انداز میگیره. خب یک چند کلچرل ریفرنس میگم که کامن است، یعنی اکثر مردم تو که ما صرف پاپولر میگم لورد آف د رینگز کسته یک سیریزی موویز است که تمامی توخ کرده باشه. ما در اکسپیکت کنم تمامی توخ کرده باشه چرا که کلو پاپولر و زمین در هابیت است دیگه مو تر کسته مو میتنی چیزر کسته توخ کنی گیم آف ترونز را
ریسنٹلی بالکل جدید کار مطلب گیم آف لورد آف د رینگز و هابیت کم مطلب کونه لیکایش ده د دوران جنگی چیزا که لیکایش ده جنگ جهانی دوم که است د اراوند تایم انزو که است لیکایش ده و ترو یک بریتیش رایتر لیکن چیزا گیم آف ترونز یک امریکایی رایتر لیکای که ده بالکل د دور از مو که است لیکایش ده و پرودیوس شده. خب چرا مطلب ای مطلب کلچرال رفرنسز که ما دادم من چیطور کس از ڈانٹے اثر گرفتن یک طرف این طرف که اردو لورد آف د رینگز و هابیت و گیم آف ترونز والا کارا کسته منیزو بالکل مثل ڈانٹے وری کسته اونا از یک واست چیزا کسته از یک کلان دورانیه کسته اونا کلچرال ریفرنسز خور گرفته دن یعنی اونا بارو کدن یعنی منی لورد آف د رینگز اگر موتوه کنی یا منی هابیت اگر موتوه کنی منیزو کسته چیزا است افسانوی کرداره است که او افسانوی کرداره کسته از دوری حضرت عیسی علیه السلام که در پیش که اونچه که در منی یوروپ که مطلب او کلچر بود یعنی از منی وایکینگ کسته حتی گرفته و از منی گریک چیزا کسته کلچر کسته یک بلو کرداره ازنار کسته گرفته و همون ترکیز از منی کریسچینیتی هم دور که مطلب کریسچینیتی منی یوروپ دامننت میشه از اون جم کسته کرداره خور کسته اونا بارو کده و نه صرف از دور بلکه دور جدیدم کسته یعنی یک ریفرنس د دور نازیام میده اونجا که مطلب گابلرز کسته پتکی د زیر زمین کسته اونها برای خودتو فوج جور منه و اصل جور نه و لشکرکشی منه و یک ریفرنس است د برای نازیا که نازیا و زمان که بلیشی دوران جنگ جهانی دوم که بلیز نه پابندی بود پیش از جنگ جهانی دوم پیش از یک مطلب هیتلر رایز شونه مطلب دمزو دوران که مطلب هیتلر در رایز میکرد دزو دوران بلیز نه کسته پابندی بود که اونا کسته گو تایپی اسلحه کسته جور نمیتن مطلب مثل جاز وری کسته جور نمیتن خاص طور پر ایر فورس لیکن اونا پتکی کسته فوج خود جور کردن دمانی رشیا کسته پتکی اونا یک مطلب یک موضوع دیگه ما نمیخوایم کسته از بورم خالی میخواستم بگم که چیزا کسته هابیت الان که مردما کسته در نظر شما یک شاید یک بالکل توتل فیکشنل کار است لیکن فیکشنل کار نہیں بلکه یک کلچرل ریفرنس است خلاصه رایتر کسته یوز کرده یک کلچرل ریفرنس یک بسیار کلان کلچرل ریفرنس اکراسی هیستری اکراسی کلچرز کسته از مختلف چیزا کسته بارو کردن یک افسانوی دنیا خلق کردن که دمانیزو کسته و کسته تات اکسپریمنت کردن و منیزو کسته نشو میده مطابق کی ذهنیت از خود خو مطلب جنگی منی خوب و بد کی نارمل استوری مووی است کامن تیم استوری است که یک طرف باید هیرو باشه و دیگر طرف کسته ویلن است. خب بزمو ترکست مو گیم آف ترونز اگه موتو کنی گیم آف ترونز همون که یک بلوک افسانوی کردارا منیزو است مثل که دریگن است یا بزمو ترکست اونا افسانوی دنیا کست منیش خلق کردن بریزنا کست افسانوی زبانه کست خلق کردن لیکن این افسانوی دنیا کست اوت اف تین ایر کست جور نکردن یک بلوک ازنا کست اصل ریفرنس است در دور مختلف دور هیستری مثل که اونا کست یک دیوار است که دیواری که از برف جور شده و طرف شکست و مرده ها یا کست زندگی منه او اصل ریفرنسی در دیوار است که مردم ها کست در بنی برطانیه گرد برطانیه کست جور کرده هم در چاینا جور کرده اینام کست خود جور کرده بود. خب خلاصه هر ریزن که ما نار گفتم این است که ڈانٹے کے وقت که مطلب ڈیوائن کامیڈی رو که لکھائی کرده بود ڈانٹے هم که است اونمو تر کلچرل ریفرنسز الان که خود ڈانٹے یک کریسچن چیزا یک مطلب ولی جو کاتولیسیزمی یک فرقه کریسچنیتی در هم کاتولیسیزم که است چیزا داشت بلانگ مکت و کسته بلیزو کسته سرسخت پابندم بود کسته همزو خاطر یعنی ما مجبورم کم بیکگراوند بگم تاکه بیکگراوند استوری خود ڈانٹے رو بگم تاکه کلیر شونه که او چرا چیزا داشت. ڈانٹے کسته در شهر فلورنس کسته زندگی مکت ما میخوایم کم بیکگراوندی دورم زو دور بگم کم هیستری هم زو دوره که چی رنگ دور بود که او کسته منی زو زندگی مکت چند شهری ایتالی در زو دور که چیزا زندگی مکت ڈانٹے منی زو زندگی مکت مثل فلورنس وری مثل چیزا وری مثل وینس وری کسته چیزا بود اینا کسته شهرهای تجارتی بود و شهرهایی که مطلب پولیتیکل سیتی پولیتیکل پاور که بود و شهر روم بود که دمانیزو کسته پوپ میششت. پوپ
در دور دانته ای قصد طاقت داشت که او کست میتونست یک امپرر، یک آدم را کست بیگره بله چیزا جور کنه، امپرر جور کنه، یا یک دنه سیتینگ امپرر، یک آدمی که دمانی یک امپرر که بود او کست امپرر از بله سیت تا کنه. دیگه مزو خاطر پوپ کست قد امپررز یک منیخ کست اونا کشمکش داشت. در دور دانته کست پوپ که کشمکش زیادتر کشمکش که او داشت، یا مقابله که میکرد، او قد امپرری چیزا بود اسپین در نام فردریک سیکند کست. امزو خاطر چندن شعرایی که دمانی ایتالی که شعرها بود، اونا کستن یک کست طرفی پوپ بود، طرفداری پوپ را میکرد، و دیگه طرفش کست طرفداری چیزا را میکرد، طرفداری امپرر را میکرد. او شعری که دمانیزی چیزا میششت، نامزی دانته که میششت، ای شعر را میکست میتر مردمایش کست نوبلز خاص طور پر اینا کست منی خو دو تقسیم کرد، یعنی رولینگ کلاس اونا کست منیز نه دو گروپ بود. یک گروپ چیز نه کست طرفی پوپ بود و دیگه طرف از نه کست در طرفی چیزا بود، در طرف امپرر کست بود. دانته کست که تعلق داشتی کست طرفداری پوپ بود. دیگه یک اکسپکت ازی بود، مطلب از خاطر اینجا یک رایولری بود. یک چیز دیگه هم که ما میخوایم بگم اینجا پیش ازی که مطلب چیزا پیش باری، او دور ای بود که یک کشمکش دیگه هم بود دمانی فلورنس. او کشمکش بود مقابله منی نوبلز و مقابله منی ترید گیلز، یعنی مطلب او آدمایی که تجارتی بود. یک دنه خوب من نتفلیکس کست یک دنه خوب ریسنتلی یک سیریز درباره بدر کرد، اگر شما توقع داشتین، نامی د میدیچیز کست. او درباره فامیلی است که او یک فامیلی است در نام میدیچیز کست. و میدیچی کست نوبلز نبود مطلب، لیکن اونا تجارتی فامیلی بود، اونا یک بینکار بود. دیگه منی ازو کست تو اگر توقع داشتی استوری مطلب یک خوشنمایی کست نشو میده، کمپیتیشن که دبلی چرا که او فلورنس یک سیتی بود، اونا از خود یک سیتی گورنمنت کسته داشت. دیگه اونا کسته رولینگ بادی ازو گورنمنت کسته، اونا همگو سینوریا بس منی ازو کسته اینا چیزا منه منی ازو کسته یک نمبری ووٹس داشتن، یعنی یک سرٹین نمبری ریپرزنٹیٹیو داشت، مثل که مادرن دموکراسی است، متر که مثلا کانگریس است یا سینیت است. دیگه یا متر که دمانی چیزی مو یک صوبایی اسمبلی است یا قومی اسمبلی است، وچ کسته مردم از خود یک ریپرزنتیتیو کسته داشتن. پیشی دود اول که بود خالی کسته اونجا نوبلزی ریپرزنتیشن کسته داشت و اونا کسته ووت مکد و آفیس هولد مکد و شهر کسته رول مکد. لیکن منیزی دراما کسته نشو میده که مطلب یک هیستوریکل بیسد اون هیستوریکل فیکس است که چیزا کسته استیسته ترید گیلدز کسته، اونایی که چیزا رو مکد مردم را ریپرزنت مکد، اونا استیسته چیزا رو مونه پارلیمنت زور کسته، ما پارلیمنت د زبان خودتو در ترجمانون چیزا کسته او رو اونا چیزا مونه ورتیک مونه استیسته اونا نوبل زر کسته پوش مونه و میجورتی کسته این اختیارش میگیره و این میدیچی کسته خوب ور کسته ریپرزنت کنه. یعنی مطلب تو میتونی از این اندازه دی که اینا مطلب بینکار بود، چیزا بینکر کسته بود میدیچی فامیلی. شما از این مطلب اندازه میزدین که مطلب طاقتی چیزا را تجارتی گیلز اوور نوبلز از این اندازه دین که میدیچی فامیلی کسته در نظر از ما کسته فور پوپس پرودیوس منه. از این بعد مطلب از این که مطلب اونا از طاقت میگیره دمزی دوری دمانی فلورنس و اونا تو کوینز منی یورپ کسته نا کسته پرودیوس منه. دیگه ای از خاطر ازو مایی گبار منشن کدم ای دومنه چیزا را علاوه پوپ و امپرر کمپیتیشن چیزا کدم که ای را ما بگم که دو دور که درو فلورنس چیزا که زندگی مکرد، دانته که در فلورنس زندگی مکرد، یعنی منی میدیول یورپ ای طرف کسته درو چینج میشد. از یک طرف پوپ سترانگ طاقتور میشد و کسته زیاد انوالو میشد در منی پالیتیکس، لیکن از دیگه طرف کسته یک انستیتوشنال دیکی هم بود، یعنی اونا کسته استیسته طاقت ازو کسته درو خراب میشد، یک نو طاقت درو کسته ایمرج میکرد و او نو طاقت کسته انترنشنل کپیتالیزم بود. مطلب کپیتالیزم خود همیشه اگزیست میکرده، لیکن اونا کسته در صورت شهر در منی یک شهر بوده، من یک دیهات بوده، من یک امپایر بوده، لیکن یک اول نه دفعه کست یک انترنشنل کپیتالیزم در زیست نینس مایی که منیزی کست بینکینگ کست سنترل رول دامونه و بینک کست قرض میده و قرض زو کست در حدی
از بوده که اونا ملکار قرض میداده، حکومتار کسته قرض میداده. مثل خاطر مور مگی یک اینترنشنل کپیتالیزم کسته درو آغاز شما شده و اینترنشنل کپیتالیزم هی کسته بنیادی نیشن استیت سر کسته استعماله. یا گلیده گبا لیده ٹاپیک مخالیون چی مطلب از خاطر اظهار کردم که دانته د کدام دور زندگی میکرد و ای کلچرل ریفرنسز که ما در امیدی امپورتنت برزی که ما کار زر بفهمی دانته کسته ما بفهمی، یعنی ڈیوائن کامیڈی ما بفهمی. خب دانته کسته منی زی کشمکش که منی فلورنس بود و کسته طرفی پوپر بود بازم خاطر و دیگه طرف که امپایر د شروعی 13 سنچری کسته که اونا چیزامونه بلی فلورنس که اونا غلبه حاصل منه یا د منی اگزایل یا منی تبعید کسته رای منه. باز دوران کی تبعید میشه کسته نسبی عمر داشته، یعنی مطلب او 35 ساله بوده مطابق خودی چیزا کسته خود دانته. بعضی وقت که از منی ملک از منی شهر خو که فلورنس بودو که تبعید میشه، بعضی کسته دوباره واپس آمده نمیتونه، یعنی کسته در تبعید هی عمر از یک شهر در دیگه شهر کسته. لیکن می که دوران تبعید که بود او کسته امی کتاب خوره لکاین دنامی ڈیوائن کامیڈی. خب این ما میخوام یک پوینت دیگه اظهار کنم از بلیگا خود رو پس مور، لیکن این امپورتنت پوینت است. یه که ما گفتم که مطلب دانته کسته در آخرای 13 سنچری و ورنه حافی چیزا کسته زندگی کت 14 سنچری. 200 سال بعد از دانته کسته بالکل یک آدمی دیگه هم کسته کلو پاپولر در نام میکایولی، شاید شما کسته نام میکایولی رو شنده باشین و کتاب شید پاپولر کتاب شید کسته در نام د پرنس کسته میکایولی کسته 200 سال بعد از دانته مایه. لیکن تعلق میکایولی هم کسته امزی شهر است، امزی شهر فلورنس است و هم کسته بالکل مثلی دانته اور کسته اور اگزایل موره، یعنی اور کسته تبعید میشه از منی فلورنس کسته اور برو بدرمانه و او د تبعید کسته می کتاب خور لکاینه د چیزا کسته د پرنس. بامز خاطر ما مطلب امپریشنزم ای است که میکایولی از کسته از دانته یک اثر گرفته، مطلب علاوه ازی که مطلب زبانی ایتالیان را چیزا کدت از بعد مطلب می که در دوران تبعید و کسته تو یک کتاب لکای کنوم و او کتاب است تو کسته تنقید بلی از دور است باشه و اون مردمای است رو گایید کنه کسته یک چیزا جور شد، مطلب یک دیگه بگم که یک دیگه کاری دانته بود، یک دیگه تردیشن بود که مطلب دانته کسته سیت کرده چیزا کرد. خب این حال مو بای پیش از که ما مزید دوباره دیوان کامیڈی بگم این سوال شاید ذهن چون آماده باشه چرا مو دوباره دانته کار دانته دزمو چی تعلق داره، یعنی اهمیت دی کار ازو کسته بریز موچه دیگه مزو خاطر ما که اول شروع کردم ما یک کلچرل ریفرنسز کسته ما حواله سور دادم که د دور از موست مثل موویای لورد اف د رینگز و هابیتس و گیم اف ترونز از خاطر ازو ما ریفرنس دادم که یعنی برای قومای مو خاص طور پر برای نوجوان بچه‌ای که نوجوان بچه و دختروی که شوق کریتیو رایتینگ را داره دیگه اکثر کار اگر شما نوٹ کرده باشین شاعرای مو کسته زیادتر یا که مطلب اونا کسته دواره تعریفی محبوبای خورمونه یا که اونا کسته دواره ریلیجیس کسته و زیادتر کسته واقعی کربلا کسته چیزه ما نمیگم ایخ مطلب پارتی شاعری یک سیت تردیشن است. لیکن همزو خاطر ما کاری دانته کسته گفتم و کاری فردوسی رو ما کسته مثال چه دادم و موجوده کسته کلچر ریفرنسیز مثل هابیت مثل لورد اف د رینگز و اینار کسته ما دادم که ای دور که مو کسته زندگی مونی پیش شما کسته را متریال بسیار زیاده، را متریال لازمی نیست که صرف محدود ده واقع کربلا باشه اگرچه او بسیار امپورتنت است یا او کسته صرف ده یک محبوبه شما کسته باشه، بلکه شما کسته یک واسط از این دور که ما مشنی از دور یونانیار بیگر امیتر که مطلب دانته استعمال کرده بود، از بعد کریسچنیتی دورش بیگر دور اسلام رکسته بیگر دور مغلا رکسته مو بگیری میډیول ایجز رو مو بگیری دور رنسانس رو بگیری موجوده دور از مور بگیری منیزی کسته بسیار کلچر کتا یک بسیار مو اگر بخوای لیست چیزا کنی، یعنی مثلا ما یک مثال میدم دانته مثلا د 14 سنچری که میشست او کسته لیستی رفرنسز که او داده منی ویکیپیدیا کسته شما توق میتونین کسته اور مگر لیست آف کلچرل ریفرنسز ان د ډیوائن کامیڈی اگر شما ریسرچ کن توخ کنو لیست از بس که دور دراز استعمال نمیتونم کسته نام ببرم چرک ویدیو کافی لنگتی میشه شما میتونن سرچ کنین کسته لیست آف کلچرل ریفرنسز
in the ڈیوائن کامیڈی در صورت الفابetical شده دمنی ویکیپیدیا کسته دیگه او خو مطلب من خاطر اظهار کردم گفتم خواستم رو منشن کردم که این لیستی چیزا کسته پیش از مو کسته را متریال بسیار زیاد است و یک آدمی که مطلب یک کریتیو آدم است او را متریال رو میتونه بنی یک بسیار زبردست فینیشد پروداکت جور کنه که او کسته اگر قوم از مو کسته امروز مو گبی کلچر رکسته مو مزنی اگر از لحاظ مو میگه بیار کلچر از مو کسته بسیار هیستوریکل پرسپکتیو نداره مطلب یک هیستوریکل دپت نداره پرسپکتیو سایه گب نباشه یک هیستوریکل دپت کسته و نداره از خاطر ازی که مطلب مو صرف چند نهی شاعر کسته نامش میزنی یا چند نهی یکو اسکالرلی ورک اگر مو واقعی داشته باشه دمنی زبان از مو بغیر ازو کسته مو بالکل خالی استه همزو خاطر یک کلان قومای از مو کسته دزی چیزا مونه مگه حاضرگی کسته یک وایبل لنگویج نمیتونه شونه از خاطر ازو کسته نمیتونه شونه چرکی مو کسته اگر چیزا کنی مو از کلچرل ورکی که دمانی یک هیستوریکل کلچرل ورک که دمانی فارسی شده موز خود جدا میتونه او مطلب یک ویلید پوینت است لیکن ما خالی مطلب قومای از خود خور مگه نوجوانای از خود خور دختر و بچه که د پیش شما را متریال کافی زیاد است شما میتونید نو را متریال را دمانی یک زبردست فینیشد پروداکت جور کن شرطیه که مطلب کم کریتیو اگر باشن ڈانٹے کریتیو شده اینال مو کسا کم میخوایم یہ پوینٹ که ما ظاهر گفتم اینال بای کم دوباره ڈیوائن کامیڈی که مطلب او ڈانٹے کسا چطور کریتیولی یوز کرده تو مطلب تو هم ریفرنس متریال کسا خب ڈیوائن کامیڈی کسته بیسیکلی کسته استوری چیز است استوری یک جرنی است جرنی یک انسان است و یک انسان کسته اون چی ڈانٹے خود چی است یعنی مطلب ڈانٹے کسته خود چی ایرو استوری خود جوړ کده بود مو مطلب وہ د پروتاگونیست مو کم د زبانی رایټینګ کسته مو گپ شید خب ڈانٹے خود چی کسته پروتاگونیست استوری خسته بازو کسته چیکار نکه من استوری ازی اصل بیسیکلی تروی هل ایموره مطلب جهنم یک است سفر ازی منی جهنم است از منی جهنم کسته منی عالم برزخ از منی عالم برزخ کسته دمنی بهشت موره خلاصه کسته یعنی قصاده استوری است بیس اگر مو بخوای دمنی یک چند سیکند بگی لیکن این میر کسته یعنی دمنی more than 14,000 لاینز کسته او کسته میر بیان کرده بود و دمنی زی تمامی هیستوریکل پرسپکتیو چیزا کرده دمی مطلب می یک بیسیک سیمپل استوری را چیزا کرده دهی تر مو بگی که مطلب ڈانٹے وقت که دمنی تر مگه که مطلب ما دمنی میډیول ایج هستم مطلب مید ایج هستم یعنی ما اراوند 35 هستم و ما رای خورگوم کدم و ما اچانک کسته گو کسمر کسته گاید نشوم دی مطلب شروعش که میخوای دمنی انفرنو رو گپش میزنه انفرنو یعنی هل کسته اولنا پارت شاریز کسته استوری از اینچ کسته تر استارت میشه دیگه او کسته او تیم وقت که او رای خورگوم کده اونچ کسته گو دنه گاید مای دنامی ورجیل کسته ورجیل یک دنه شاعری چیز است گریک کسته یک یونانی دیگه اینال اینجی امپورتنت پوینت اینجی چر است یک از خاطر از که ویجیل کسته یک دوری کلاسیک یک شاعری کلاسیک دور است یعنی دوری چیزا کسته پیش از حضرت عیسی علیه السلام او دوره کسته پیش از روم حتی ایوان که او دوره کسته اینا پیگن پیریڈ مگه دیگه پیگنز کسته از خود اونایی که مطلب چیزا اونا از خود خداها داشتن یک بلوک خداها داشتن اونا از خود کسته یک نظریه آخرت ازنا بالکل مختلف بود از کریسچانیتی لیکن درو اینجی کسته چیزا مگه ڈانٹے مگه او کسته چیزی اسم است او گاید اسم است که ما بریزی که ما مطلب جهنم رو برم جهنم رو کسته تر چیزا کدت که جهنم رو کسته دو صورت مختلف رنگز جور کرد و این کانسپت جهنم رو که منه مختلف رنگز منه امپورتنٹیه که او کسته از منه اسلام گرفته یعنی اسلام کسته خوب الابوریت چیزا داره مطلب جهنم را عالم برزخ را بهشت را کسته و همو تر کسته علاوه زو معراجی که حضرت محمد داشت اینار کسته او د منی اسلام کسته خوب بسیار د الابوریت یعنی بسیار د دیتیل کسته اظهارش کرد دیگه ڈانٹے کسته یک بسیار کلان چنگ کی آیڈیا خور کسته از منی اسلامی کانسپت هی آخرت کسته او کسته بالمنا لیکن گاید ازو دا اینجا کسته گاید ازو کسته چیز است ویجیل یک دنه شاعر است که او کسته پیش از اسلام پیش از کریسچانیتی است پیش از روم حتی کسته یعنی از دمنی پیگن پیریڈ میگره یعنی مطلب مقصد از ما که مطلب از اظهار منم ای است که مطلب
توق که مطلب از کجا چقدر واست کلچرال چیزا رو که رفرنس او که درو بارومه. خب یک مطلب اینجا یک چیزا دومی طرح است که اولنی استیجی هیل را متر گفتم که هیل رو که مختلف استیجز در آخری استیج زو که من شیطان زندگی نه. دومی طرح است که دمنی اولنی استیجی هیل که اون که لیمبو مگه منی زو که قد یک بلوک مختلف چیزا که ملاقات منه مطابق استوری کی کنسترکت کرد. دیگه منی زو که یک بلوک فلسفه که از دوری یونان که بوده از منی کلاسیک دوری فلسفی که از دوری یونان بوده و از منی روم که یک بلوک پولیتیکال یک بلوک جنرالاو یک بلوک چیزایش که بس علاوه ازو که از منی اسلامی هم که این مطلب امپورتنت ہے مطلب او درو آدمار که درو جج منه جج که الان که خود چه کریسچن آدمار که جج د بیس زنمونه که مطلب مونه مطلب کم مومای دباری که زیاتر دوباره کردارش کسته جاجونه یعنی مردمایی که از منی یونان اورم کسته دمنی لیمبو مندخته یعنی اولنی استیج هل اولنی استیج جهنم کسته از منی روم هم کسته اور کسته اونجا مردم مندخته و از منی اسلام مندخته دمنی چیزا کسته امپورتنت چر که مو مسلمانی مطلب ای استیج کسته ما خیال کردم که ضروریه ای ایکسپیکٹ منیزو کی د منی لیمبو سے دنا مسلمان خاص طور پر منی ذکر منا کی امپورٹنٹ ہے بشنوی مطلب انٹرسٹنگ ہے کہ بشنوی یعنی ابو علی سینا را من دختن منیزو کستا اموتر کی گریک چیزاستا گریک فلسفر رنگ سوکراتیس و پلیٹو است اونجا کستا اویسینا است مطلب اویسینا مو خبری اویسینا یا ابو علی سینا کی مومگی ابو علی سینا خو مطلب یک ٹاپ ساینٹسٹی فارسی سپیکینگ ورلد کسته و همه در کسته اسلامیک دنیا است و دیگه کسته ابن رشد و ابن رشد کسته یک دن عرب بود که از من اندونزیا کسته بود یک کتا فلسفر است دیگه اورم کسته اونجا بنفته لیکن یک انترستینگ پوینت دیگه اینجا است که صلاح الدین ایوبی رم کسته اینا منیزو د منی چیز اندخته یعنی صلاح الدین ایوبی خو مطلب منی صلیبی جنگا کسته چیزا کده بود شرکت کده بود و خلاف سایه کسته یعنی منی مسلماناو چیزا کسته منی د میډیول ایجز یعنی د قرون وسطا منی مسلماناو عیسایا کسته د سری چیزا کسته چند جنگ شد د سری بیت المقدس کسته منیزو کسته صلاح الدین ایوبی کسته منی صلیبی جنگا کسته چیزا عیسایا کسته شکست میده ده لیکن صلاح الدین ایوبی کسته منی اولنی استیج هل میده لیکن یک امپورتنت ای کسته بسیار برای بعضی مسلمانان کسته چیزا کسته میتنه چیزا باشه آفنسیو باشه وی است که حضرت محمد را پیغمبر آخر زمان اسلام را کسته و اموتر کسته حضرت علی علیه السلام را کسته اولنی امام شیعه را کسته او د منی اشتمنی استیج هل یعنی شیطان اگر منی نومنه چیز است ایر کسته منی اشتمنی استیج کسته مندختم و اورم کسته سزایشی تر مگه کیو کسته د منی چیزا چکر مخورد و او کسته گودن 20 کسته کوریز نرشکمش پارام کرد بازو کسته واپس میمد بازو واپس کی چکر مخورد و زخمش جور شد و واپس کسته کوریز چیر و از خاطر ازم انقدر که هر استیج هل کسته یک خود خو یک مطلب تو اگر یگو خاص گناه کرده بودیم منی از او استیج هل کسته مرفته. خب دیگه قصوری مطابق چیزا کسته مطابق چیزا مطابق ڈانٹے کسته قصوری پیغمبر اسلام کسته قد اولنی امام شیعه بود که او کسته اونا وایلنس یعنی د زبانی مذهبی ازمو کسته فساد فی الارض کسته حضرت محمد را کسته از قصور شده بود که مطلب کسته فساد من کریسچنیتی کداد و حضرت علی علیه السلام را کسته و قصور شری تر گفتد که او من شیعه و سنی کسته و کسته تفریقا نختد. خب لیکن انترستینگ پوینت یه که مطلب ابو علی سینا و چیزا کسته چر نندخته ابو علی سینا و ابن رشد و صلاح الدین ایوبی از خاطر از این نندخته که اونا مطلب گفت اینا چر منی هل نندخته گفته اینا خوب انسان ها بودن اینا خوب کردار داشتن لیکن قصور از نایزی بود اینا از خاطر از این منی جهنم رفت متر سوکرات و متر کسته پلیٹو که مطلب گریک فلسفر از خاطر از اون کس د منی چیز انداخته که اونا اوریجینال سین داشتن یعنی مطابق عقیده عیسایا کس هر کس که پیدا میشه اونا قد اوریجینال سین پیدا میشه و برای اینکه اونا نجات پیدا کنه اونا کس باید بپتایز شه یا اونا کس منی کریسچنیتی باید چرا که اینا کس بپتایز نشده بود اینا قد اوریجینال سین بود از خاطر از نه کس نام جهنم رفت لیکن اول استیج جهنمی ترسته که تو عذاب خونم شی لیکن تو د بیشتر نه د منی لیمبو کس میتر ممنه
خب دیگه چرا ما مطلب خاص طور پر اسلامی والار ماینج استرس کدم مطلب بگم که مطلب چرا یک سی مسلمان رو من لیمبو انداختد و چرا که بنیانگذارای اسلام را و بنیانگذاری مذهب شیعه کسته اینا دمانی چه استمنه استیج انداختد از خاطر ازی که ما ذکر شکردم که ایرمو سوچ کنی او دور کسته مسلمان قدیسایا کسته چند صلیبی جنگ کده بود و اینا کسته منیز خود بسیار سخت مخاصمت داشت دیگه این یک ویندو واز منه مطلب حساب کرد که یک کلکینه منی هیستری که ما توخ کنی که او دور مردماش چطور سوچ میکرد یعنی مطلب این دو مذهب من یک دیخ مخالفت بود دیگه یک مطلب ڈانٹے که دو مختلف مسلمان رکست منی دو مختلف استیجی جهنم که من دخته از او کست مو اندازه زده میتنی که اونا چی رنگه دوباره مسلمان اونا کست چی رنگه سوچ میکرد خب دیگه یعنی کسته یک در نظر از ما که مطلب ما یک بیسیک چیزی شرکور کدوم و پارتش که برای مو کسته انترستینگ بود یک پارتی دیگه هم کسته اینجی داره مطلب او کسته یک انترپریٹیشن مو میدنی از این کاری ڈانٹے کسته او انترپریٹیشن یہ است که هل که هر استیج هل رکی موتوغ منی او کسته یک گناه را کسته داشت تعلق در کر کس او گناه را کد دمانیم زو استیج هل کسته موره ما میخوایم ایمیج یک مزید یک کلچرل ریفرنسز دور از خود بدم یک دنه فیلم مادت 1995 کسته فیلم ما مطلب چند سال پیش ورتوخ کدم بسیار انترستینگ فیلم شاید اگر اونایشم توغنه که بداشم ما مطلب ریکمندم توغنم دنامی 7 سیون کسته اصل منیزو کسته دو دنه خوب بیرو کار کده دنام برید پیت اگر چیزا اونایشم خبر چیزا باشن دیگه فریمین مورگن بخال دنامش کسته ای دو خوب تاپ ایروای چیزا کسته هالیوود منیزی فیلم هم کار کرده دیگه تو مومزو اندازه میده که مطلب فیلم کوالیتی والا است مطلب یک کرایم بیسد مووی است 7 که او گپ شرمیزنه 7 اصل کست ریفرنس است د 7 کاردینال سینز از خاطر زو کست اونار کاردینال سینز مگه چر که مگه گرتو هر کس که دزو یک از گناه که مبتلا شنه او گناه کسته او را کشمنه طرفی دیگه گناه کسته یعنی ترم بگی که هر کدام از گناه او کسته مادر دیگه گناه است یعنی از لحاظ اسلامی کسته مور میتنی تر بگی که کاردینال سینز را مو میتنی د اسلامی بگی که گناهان کبیره و دیگه گناهان که سمو میگی گناهان صغیره یعنی مطلب ما میخوایم یک کمپیریزن کنیم دیگه مطابق چیزا کسته ای که مطلب جهنم رکی استیجاش رکی و خلق کده بود بیکسته بیسد اون کاردینال سینز کسته جور کده خب اینال ما بایم یک کم چیزا کنم کم یک دیگه انترپریٹیشن کنی یک سیکولر انترپریٹیشن کنی یک نفسیاتی انترپریٹیشن کنی ما مگم این انترپریٹیشن که من مطلب یک حساب کنی که دینوان یک پرسنل اوپینین ہے نه د زبان یک ماهر کسته ایتر که هر کاردینال سینز رکی اگر موتوخ کنی او کسته اصل یک فیر انسان را کسته نشون میده یعنی مو خطرناک مخلوقای ترسناک را که اونا دمنی هر استیج جهنم که او جور نکی او انسان را کسته سزا میده و اصل کسته فیر انسان است دیگه هر چقدر که مطلب تو چیزا منی مطابق ڈانٹے کسته تو که هر چقدر تو فیر خور فیس منی تو میتنی کسته اگر تو ریزه فیر خور فیس تنیستی مطلب تو اگر فیر خور فیس نکردی تو استک مومنی تو منج مومنی لیکن اگر تو استارت کنی زیگ ریزه فیر خو کسته زیگ ریزه خوف خور بس تو میتنی دل تو کٹا مشه مطلب تو دلیرتر مشه بس تو میتنی یک کلانتر خوف را کسته کلانتر فیر را کسته تو فیس کنی بس امو تر کسته اگر تو آخری فیر کسته که مطلب لاست که تو اگر فیس کردی تو فیر خور بس تو میتنی کسته بوری دمنی چیزا کسته دمنی چیزا کسته منی پرگتوری د عالم برزخ مطلب هیل را کسته او د صورت یک دنه کڑولی د صورت یک گودال جوړ کړ که اسو تو رنگز و پرگتوری کسته یا عالم برزخ رو کسته دنوانی کو جوړ کړ کو کسته از خودم سرکل او کور کسته اینج انترستینگ ہے که مطلب اگر مو بخا انترپریت کنی که اون نشو اونج کسته تو چوایس در نشو مده که مطلب تو چوایس داره کی خاص طور پر منی ازی کسته تو کدوگو چیز کم محبت کنی یا د شدت محبت کسته منیش کنی دیگه او کسته و او د منیزم گه منیزی علم بسیار کردار ادا کنی یعنی کر تو یک انفورمد چوایس منی و او کسته تو یک انفورمد چوایس کسته نارملی کسته یک بیلنسد چوایس است مقصدی که بینچ کسته مامگم اگر منیزو کسته تو سستی منی
یا مطلب تو منیزو کستا شدت میگیری تو کستا اوت اف بالانس موری و تو کستا اونچه کستا چکار بشی اونچه تو استک میشی. این مطلب از منیم زی ریل لایف کستا سل چیزانا مثالش میدم منیزو یک دنه زی کاردینل سینز اگر مو بگیری دمانی چوائس کستا گریده. اگر تو فر مثال کستا ایج ایگو قسم امبیشن تو نداره تو استک مم نده جا. لیکن اگر تو فل امبیشن داره اینج کستا که اون مو گرید کستا گبش میزنی اوت اف بالانس موری اینجی تو خود خور میتونی هرت کنی تو میتونی کستا دیگار کستا هرت کنی و همزو خاطر تو میتونی اونجی استک شنه منی گرید کستا تو استک شنه بزمون تر کستا چیزار کستا لذت خوردور اگر مو گبش بزنی تب لذت جنسی رو گبته یہ مطلب ایک کاردینل سینز کستا دبریست جو کم. لیکن اگر تو یک انفورمد منیزو کستا ججمنت که داشته باشی انسان کستا منیزو اعتدال و اعتدال کی تو کدی بس تو میتونی زیگ استیچ د دیگه استیچ بوری این مطابق برداشت از مایی که مطلب چیزا کستا منیزو کستا میخواسته اظهار کنه و جنت را کستا که چیزش میده و اصل از منی چیزا گرفته در نظر از ما کستا بارو کده از منی اعلی از منی معراجی پیغمبر اسلام کستا مطلب خالی اپینین از منی مطلب ما از دیگه جای بارو کدم لیکن हमें तरमील लगा कि वो मनीजू मतलब तस्वूर जन्नत रखी उनकी मिजना असल तस्वूर जन्नत के सिर्फ ख्याल ही नहीं है बल्कि तर सोच करने की तस्वूर जन्नत रखे वो दनवानी एक एतदाल पसंदी मना मगर अगर तुम मतलब हर चीज़ की चीज़ाई के इंसान गुड अपीयर गुड मतलब शक्ल शिकस्त होना खूब मालूम मशा اگر مطلب تو منیزو کستا شدت منش بگیری یعنی مثلا خوردو لذت انسان خوش داره برای انسان خوب اگر تو هلدی فود مخوری بیلنسد مخوری و برای تو خوب است یا مطلب اور کستا دنوانی جنت میتونی تو اظهار کن. لیکن اگر تو اور تو مچ مطلب لو برای فود کستا که پیدا میشه دیگه اونچ کستا تو هرت منه اینی مقصد از او است دیگه در هر چیز که او مگه محبت را کستا که محبت خوراک باشه محبت پیسه باشه محبت طاقت باشه محبت هر چیز که د منیزو باشه د منیزو کستا و اظهار شمنه منیزو کستا اگر تو بیلنس تونی بیلنس کستا و کستا ساینی هیوانه یا مطلب ساینی چیز است ساینی جنت است. خب इंटरेस्टिंग पॉइंट इंज के समायरम बगुम कि मतलब शायद قضیات که پرکتیکل چیزا نداشته باشه لیکن یک इंटरेस्टिंग रेफरेंस است پیش از که मतलब درو ویडियो در درام شما میخوام بند کنم گوتی هم دیگه شاید دوباره از گپ دیم ریپ چیزا کنم کلوز کنم گواهی خود جمع کنم دیگه. خب او است که دوران امزی پیلگریمز ازی یا مطلب پیلگرمیج یا مطلب دورانی سفر ازی که مطلب از منی جهنم خور کی مایرا اور کی گایڈ که منه او ویجیل منه مطلب یک دنه گریک پویت کست اور گایڈ منه اور از منی جهنم کست اور برو بدر منه و گایڈ هم تر منی چیزام کست منی پرگټوری یا د منی چیزا عالم برزخم کست اور تای خدر کست او گایڈ منه. لیکن منی جنت رفتن میتنه منی جنت کی اور کی گایڈ منه که منی استیجایزو کست بالبورا اونچ کسته یک دختر د نامی بیاتریس کسته کریکت پروننسیشن ازو کسته او دختر کسته یک لور ازی بوده مطلب یک محبوبه ازی بوده که او د جوانی مرده مطابق خود ڈانٹے دختر اراوند 25 سالگی مرده اینا کسته د جوانی خاردوش کسته یک دیگه خوش داشته و مزو خاطر لیکن او دختر کسته فوت کرده چیزا کسته بس ڈانٹے کسته ای طرح مو میتنه بوگی کی چیزا کسته چرو کسته اور دمنی چیزا کسته گایڈ منه ای طرح مو سوچ کنی کی ڈانٹے از خاطر زی ڈیوائن کامیڈی کسته لکھائی کده بود چر کی ڈیوائن مطلب مفاهم که یک چیز کی الہیاتی است کامیڈی از خاطر زی که مطلب یک چیزی استارٹ شی از بیگیننگ سیڈ است یعنی مطلب جهنم بسیار یک غمگین جای کسته تو موری لیکن اینڈ کسته هپی اینش کسته خوب امزو خاطر کسته اور چیزا مگه کامیڈی کسته کامیڈی دزی سنس نه که او خنده داره دزی سنس که او یک هپی اندینگ داره دیگه ای چه برای چیز منی زندگی از مطلب دو دنه کلام دچ کرفته ڈانٹے که من در گفتم یک که مطلب او دختره که خوش داشته د جوانی خو کسته د جوانی هی فوت منه امزو خاطر دزو نمیرسه بس یک کامیڈی کسته لکاینی یک وی که اون ماونچ کسته دزو میرسم مطلب یک کسته یک طریقه که مطلب دزو رسیدو دویم گردوی است که او مطلب امید داشت که مثلا واپس د فلورنس پای فلورنس کسته می کسته اور خوش داشت دیگه یک کسته ملک خورم زو خاطر او کسته کتاب دوباره اینجا کسته بیسیکلی لکای کده دیگه یک وی دیگه بودی کسته میگم گفت ما کسته ریترن از ما کسته دمنی فلورنس یا می تر کسته ریترن فلورنس اینتو گلوری یعنی
در نظر از که مطلب وقتی که مطلب پوپ د چیز امپرر والا گروپ که دامیننت میشه بلی فلورنس کسته فلورنس کسته امزو زرق برق یا مطلب زو گلوریش کسته تا موپره یعنی مطلب حساب کرد از یک لحظه کسته و دکلاین چه بزی کسته روی زی کریتیسایزم کرد که مطلب از چی وجه کسته مطلب چیزا کده فلورنس کسته دکلاین کرد و دکلاین زور که مطلب که مطلب ریزن چی که گفته بود در زبان از مو کسته مطلب سیمپتومز زور که گفته بود تو مطلب یک ریلیجیس چیزا میده این چی کسته رفرنس میده یعنی جهنم یعنی کسته چیزا عالم برزخ و همی تر کسته جنت کسته دیگه اصلو جهنم را کسته در او کبش میزدم اگر اینی از خاطری اینی زی کاردینال سینز است که فلورنس کسته امروز دمنی دکلاین و اگر مو کسته ایر بنی اعتدال ببری و مو کسته ایر کس منی چیزا کنی و چیزا منه دی فلورنس کسته واپس کسته گلوری خور کسته اچیو منه یعنی مطلب ما باید از دور از خود مطلب رو جج نکنی از خاطر ازی که او خود ازیو دمنی یک چیزا میشست دمنی قرونی وسطا میشست و دو دوران کسته مذهب کسته کلان دامننس بود مثل از مور کسته چیزا کسته دیگه او هیچ کسته ای اپلیکیبل نمیشه مطلب در دور از مو کسته زیاد اپلیکیبل نمیشه همچه خاطر او ریمیڈی که پیش کرده علاج که پیش کرده بود برای دکلاین ازی که مطلب چطور میتونه فلورنس واپس گلوری خور بگیره ریمیڈی از اون کسته میډیول ریمیډی است بود د دور از مو اگر مطلب مو د دور از خود تو کنی عموما نارمال د زی دور از مو که مردما که مو اگر یگو ملک از مو کسته که د دکلاینه او اگر که میخوای گو ریمیڈی پیش کنه یگو چیز پیش کنه او کسته مثل ڈانٹے وری کسته یک کاردینال سینز را نمگه که مو از خاطری کاردینال سینز کسته مو د دکلاین ما اگر مو کاردینال اگر مو واپس کسته چیزا کنی برای زو سینز کسته مو ریمیڈی بگیری مو کسته واپس دمنی واپس مو کسته گلوری خچیف منی میتنه یک پارتی ریلیجیس گروپ چیزا را میتنه داشته باشه لیکن اکثری مردمایی که د دور از مو کسته زندگی نه اونا کسته استرکچرل چینج را کسته میخوای منی معاشره کنه یعنی مطلب اگر تو صنعت است تو بیمارت ایژوکیشن خور تو چطور تبدیل منی مطلب تو صنعت خور تو چطور تبدیل منی نظام حکومت خور کسته تو چطور تبدیل کن چرنگا نظام حکومت باید چرنگا مطلب کسته سوشل پروگرسر کسته گپ شمیزنه یعنی مطلب سوسایتی رو بالکل یک ریسترکچر کدو و نظامی که دمانی سوسایتی است تو رو بالکل ریسترکچر کنو و کلچر که اونجا دامنیت شده اور تو ریسترکچر کده باز هی میتونی کسته تو کسته چیزا کنی دمانی گلوری خور کسته حاصل کنی یا مطلب تو کسته از منی پسماندگی خود رو بدر کنی از منی تایپای بدر کنی خب مو مطلب ده یک مختلف دور زندگی نه دیگر ریمیڈی از مو قدر ریمیڈی ڈانٹے کسته فرق منه ده دور لیکن یک امپورٹنٹ استل کسته ریلیونٹ دزی سینس است که ڈانٹے کسته وقتی که حتی که وقتی او از منی شارش برو بدر شده من اگزایل بدر شد او مطابق ذهن از خود خو مطابق کپیسیتی از خود خو کم از کم او کسته ریمیڈی پیش کرد اگر دیگه کار کرد نکرد کم از کم این اینچ کسته دو امپورٹنٹ چیز است یک نه صرف کسته ده حد فلورنس بلکه ده حد پورا مغربی سیولایزیشن کسته مردم از بعد کاری ڈانٹے استعمال نه یک گلوک مطلب منی اسکلپچر منی فاین آرت کسته یک بلوک کار کسته پرودوس میشه بیسد اون کار چیزا کسته امروز در مدرن دوره متر که ما گفتم هالیوود کسته بیس لذی یک گلوک سیریز یک گلوک شو کسته پیش من رایتر امروز کسته انسپیریشن میگیره از کاری ڈانٹے کسته اگر مطلب او یک فاینانش د منی پالیټکس از نه تبدیلی او زیاده وردان نتنستی اگر فر مثال د منی چیزی از نه منی کم از کم منی آرتس از نه کسته منی لیترچر از نه کسته منی انترتینمنت اندستری از نه کسته بسیار کلان تبدیلی ورد یعنی یک تکنیک کسته منی زو آورد کسته خب امزو خاطر کاری ڈانٹے امپورٹنٹ هسته یعنی مطلب ڈانٹے را کستو دیگه لیاز اگر مو توقن نکنی کم از کم مو تردیشنه که او سیت کرده بود و مو چیزر ما از خاطر بار بار ریپیت نو که چرک ما میخوایم استرس کنه منجی کسته و تکنیک را که او استعمال کرده که او تب یک مو هستاریک یک چیزا خام مال که او استعمال منه برای کار از خود برای کریتیو کار از خود او کسته اکراس کلچرز اکراسی مختلف تایمز کسته او کسته میتونه استعمال کنه خب امید مونم که مطلب همی ویدیو کسته یک وقت مرزاینه کرده باشه خاص طور پر برای قومای مو که جوان است دخترو بچای جوان که اونا مطلب یک شوق داره که کریتیو کارا کنه یا مطلب کریتیو آرتیست هستن منی فیلم هستن منی رایتینگ هستن منی فاین آرتس هستن منی اسکلپچرز هستن
یا مترکز او که اونایی که مو که شوق دارن که مثلا منه اکنامیکس و چیزا که است میخواه منه موسنه چیزا که است منه دیگه فیلدهای سوسایتی که اونا مطلب میخواه سوچ کنن تینکرز شنن کم سے کم می ورک ڈانٹے بیتن ایک انسپریشن باشه بریزنا اونا رو بطب چیزا کنن مطلب یک گاید وری کار کنه که اونا بگه که مطلب پیش از مو وقتی که مو میخوای گو کار کنی پیش از مو خام مواد بسیار زیاد است. صرف مو میخوای که کریتیو باشی، کریتیویتی ده کاره، حوصله و پشت کار ده کاره بریزی که مطلب یک دانه کاری کتا پرودیوس شنه. تشکر، روز شما خوش.